قطار حتی بدون راننده بر روی ریل میتونه به مسیر خودش ادامه بده و اون به دلیل این هست که چرخ‌های اون اندکی دوکی شکل ساخته شده. چیزی شبیه این که من الان درست کردم به عنوان چرخ قطار و دو تا ریل شبیه سازی کردم، یکی ریل مستقیم و یکی ریل انحنادار، که من این رو که به عنوان چرخ قطار هست رو بر روی هر کدام از اینها قرار میدم و شما ملاحظه فرمایید که به راحتی میتونه بر روی این ریل ها به مسیر خودش ادامه بده. و این هم بر روی ریل انحنادار.